بود که آقای بهشتی هم از هامبورگ اومده بود مشهد. اون موقع من یه بچه حزب اللهی خیلی تنگ نظری بودم. آقای بهشتی همسرش روپوش روسری بود. من میگفتم این گناهه. بعد میگفتم مگه میشه یه نفر روحانی باشه، لباس روحانیت تنش به زنش روپوش روسری بپوشه؟ بهش هم گفتم. به خود آقای بهشتی. آره. بعد یادمه که دستشو گذاشت پشتم، گفت پسرم به هر حال به همین دنیا به این سادگی نیست، پیچیدگی هایی تو دنیا هست، توی مذهب همینطور، تو دین همینطور، قرآن رو باید خوند، تفاسیرش رو باید خوند. یکم صحبت کرد و یه مدتی که اونجا بود خب هم دوستش داشتم چون حرفای خیلی جالبی میزد که من از جای دیگه نشنیده بودم، هم این موضع رو باش داشتم. هم رفتم خونه آقای بهشتی. بعدم خب یه آپارتمان خیلی معمولی داشت، چند تا مبل توش بود و یه یخچالی هم همونجا توی هال بود. خودش رفت از یخچال چیزایی آورد بیرون که پذیرایی کنه. من اونجا گفتم که آقای بهشتی شما که به اصطلاح حرف از مستضعفین و اینا میزنید، شما که رو مبل میشینی، یخچالت هم که پره ماشاءالله، بوی عطرم که میدی، اینا همه چی اون موقع گناه بود لحاظ انقلابیگری. بعد خوب گوش کرد و گفتش که میدونی پسرم، اگر ما مشق فقر بکنیم، اگر یه روزی به حکومت برسیم همه رو فقیر میکنیم. گفت ولی اگر مشق رفاه بکنیم، اگر به حکومت برسیم سعی میکنیم همه در رفاه باشن. خب اینو ما اون موقع نفهمیدم، ولی بعداً فهمیدم که چون انقلابیون اون موقع باید روی مثلا جای خوب نخوابن، مبل نداشته باشن و این مظاهر رفاه نسبی رو قاعدتا نباید می داشتن. یه بچه‌هایی بودن اتحادیه کمونیستا، اونا مثلا خانواده های پولداری داشتن، ولی یکیشون رو که دیگه کاریکاتور شده بود برای مایی که اون موقع خودمون چپ دو آتیشه بودیم، این کاریکاتور شده بود چون توی خونه باباش توی یه اتاق خودش چادر انفرادی زده بود، تو اون چادر میخوابید و سرش رو روی آجر میذاشت بخوابه، برای اینکه ارتباطش با توده ها و فقرا و ضعفا قطع نشه.